سلام خیلی خوش اومدیم به این ویدیو لولیه که لول اول خودمون نمیدونیم چیه ولی صدایی داره میاد. میخوام بیان خوردمون لازانیا بدم. همون عنکبوته. خب مرحله اول عنکبوته، بعد بریم اون تا یه دکمه هست اونو بزنیم تا بریم مرحله بعدی. خب میخوایم شروع کنیم. برو ببن ببین من نقشه بکشیم. کاری منگولی چقدر کاری من ندارم. آره اول کاری ندارم بزنیشون کاری دارم. یه نفر باید کار داره. کی با هم کار داره؟ در برو دارم که تغییر داریم. ببن اوی نبن طرف یا باز کن. آی یا اوکی کجایش بگره. آها سلام. بریم بیرون. واسه اول یکی یه نفر جونش بد بود بعد شکلات برگرد. بله برگرد نگاه اینجا با این سیم عنکبوتا که نمیتونم بزنم میرم بلوی سقف. حالا عنکبوتا اون چیه اون بالا چیکار میکنه؟ خیلی راحته. میتونم قرار از این سخت‌تر بشه. همه حمله کنم. اینا الان 40-50 تایی فکر کنم باشن یا 30 تا یا 20 تا. من میگم اینا 50 تایی هست. نه اینا 25 تا. بزنه اون صندوقی که اون دیگه باید همه رو اول بکشیم و بعدش بریم صندوق باز کن. این نامردی بود که باز شد. شاید یکی مونده با آخر باگ میخوره باز میشه. نگاه تخماشون رو داده. چرا تخم؟ ما تخماشون رو میکنیم چیکار؟ خب بریم الان میبینیم یه ورژن فقط یه شمشیر چوبی داره. شمشیر چوبی تو بردار. این دوتا رو من برمیدارم دیگه بقیه رو تو بردار. من اینا رو بپوشم. آی رفتم بیرون. من 2 تا از اینا دارم. آخ از بازی رفته بودم بیرون چیکار میکنم؟ شاید این مرحله دومه. این کلیده رو بکشیمش. کلیده رو زدی؟ نه شایدم اینا کمکی هاشونه. شاید باید از هر دفعه 2 دفعه بکشم. خیلی راحت تر شده. داداش من یه جور بیشتر ندارم. خر لول داری. من کلیده رو بزنم. آره برو 2 3. خب اینجا پارت دومه. نه رفتی مرحله بعد. نباید بزنی من این حالا سخت بشتم تو آی اینه کی گرسو کرده به خدا من کارتون نکردم خودتون پریدین الان خدا منو بکش برو نه چجوری برو خاک بکم یه برو باش خاک نیست مگه من کیم اینجوری همه منتظر باشون دارم میفتم هر جا میرم اینا هستن گوه زده شده به همین اوه بازی لگ داره ای لشگر بیا تو داره بستم. اومدن برو بیرون دیگه نمیره برو بیرون
بخشی که خیزل پیگون زیاده دیدمانی زیاده من میرم حواسون رو پرت کنم ناموسم بیاین اینجا اومدم بیان نزینا بهتون میدن نیو صاف کش بودو خواست شله بده اینجا چی خانم موزیم اول چه ترسناکه امیدوارم هیچ کدوم داداش یه فکری کردم اول میبینیم سراغ چیز سراغ همینجا اینجا رو بعد اول این آدمایی که جایزه همون چیه دوباره ریدم خب اینقدر ندیدی که این مرحله دیگه نرین دیگه ریدنی این مرحله دیگه از یه بعد دیگه خیلی جایزه نمیده همینا رو تموم کنیم پارت دیگه تمومه بعد برسیم پارت بعد دیگه باید برسیم پارت 2 تو بریم برای پارت 2 این برم الو منگولا رو یکمشون بزنش از پشت اومدن باید میفهمم تو لشکر داداش باید اول کسایی که تو اتاقن رو بکشیم بعد بیایم سراغ اینجا تو اتاقن خیلی کمتر این درم خواب بازو بست هم یکی آمده تو رو هم زدم این یکی اونو چیه تو همجوری حواسشون رو پرت کن نه بازه داره بازه باز کردم دیگه بازه کن من از اینجا بتونم تو خدا دیگه شما ببخشید بریم بیرون برو بیرون داداش دارم مردی که برو بیرون چالا مادرش تو همجوری در بسته است باشه تو همونجا بمون من دارم اینا رو راحت میکشم من سبت من به خدا بزنشون نمیتونم من دیرم چوب بده دیر بزن آن کرمسی این من برو بریم تو اتاق کن ببن بسته شد بریم تو اول فصل این راهن کامل آی همه اینجا جمع مرزی بودو دادا ببین تو میری اونجا من میرم اینجا نرو تو در بازه در ببند اینا رو دور کردم که تو در ببندی در بستم مطمئن در رو باز کن که من اومدم بیا یعنی یه ببند چرا ما بکنی ایمون شکلات یک دونه همه در باز کردم دوباره من بنده باشون تو آره من میخوام از اینجا بریم اول فاز چرا همه حواستون به اونه مگه سلام بیشتن ای اومدم باشه یک میگم پارم بودو بیا این دفعه عکس بگیر خب نه نمیشه بودو بیا عکس بگیر بس بکشنت بعدش بگیر آی بگیر بودو بیا چرا منو سر گذاشتی خب بدرک همه منتظر منه من بیام پایین اومدم کدامتون رو بزنم
همجوری نگهشون دار. آی نگفتم نگهشون دار. من مردم خب. چی رو خرتون کدومه؟ بیاد اینجا. من چی خرتون کدومه؟ مثل چیزی ها. اگه میخواید بین نه مثلا بازی کنید یه بینیتون اسم این بازی هم بیلد کرافته. نه یا شما یا کنید اسم این بازی بیلد کرافته و بازی خفن چون مپ خودم هست. تو بیا یا تموم برای طولش میدی آی باید خیلی راحت فکر کردم خیلی راحت اینا رو بکشید. داشت بودو دارم سرگرمشون میکنم این همشه سرگرمشون کن دیریبلشون بده. این من که مسی اگر مسی که مسی پرسون دیریب بده همه جوری خوبه. بذار اینا که نزدیک تو همه یکم دور کنم. خوبه عالیه. دارم میکشم نشون. آی اومدم سراغ من. خوبه این که دارم بچه هاشون مرده. بپر دارش کنم اصلا بکشیم سریع. دارم میکشه. برای ادامه بریم پارت دو تا بریم پارت دو خیلی خسته کننده بود. خداحافظ.